سلام و عصر بخیر خدمت شما دوستان، علی صافی هستم از کانال ونکوور فاینانشال نتورک. امروز 29 جولای 2021 با تحلیل بازار در خدمت شما هستم. خب امروز شاخص S&P تونست 18 واحد دیگه رشد بکنه و نامینال نیو آل تایم های رو بزنه. امروز در حقیقت امروز S&P اوایل صبح حتی بهتر هم بود، یعنی یه چیز حدود 4429 واحد و 97 سنت رو زد و نامینال آل تایم های رو زد. اما در آخر ساعت مخصوصا افتر آورز شاخص پول بک کرد و علتش هم توی کانال نوشتم آمازون بودش که نتونست فروشش، در حقیقت ارنینگ خیلی خوبی داشت اما فروشش نتونست استیمیشن رو یا اون انتظار بازار رو در حقیقت ساتیسفای بکنه و بازار دست به فروش آمازون زد. آمازون تا 3360 هم پایین اومد ولی در نهایت بالاتر بسته شد. حالا به چارت آمازون میرسیم، توضیح میدم خدمتون. اما به صورت کلی شاخص ها همگی تحت تاثیر ارنینگ آمازون بودن و بعد از اون بودش که به یک باره یک پول بک خیلی شدیدی کردن. داو جونز ترانسپورت امروز تونست 153 واحد رشد بکنه. داو جونز هم ابتدای صبح خیلی وضعیتش بهتر بود و نومینال آل تایم های رو زد اما در نهایت پول بک کرد. 35171 رو هم داو جونز زد اما در نهایت 35084 واحد بسته شد. اون چیزی که من میبینم توی شاخص داو جونز یک بولیش کانسولیدیشن هستش که به نظر میرسه که 35600 رو بتونه ببینه در هفته آینده. در حقیقت پول داره خیلی جالب جابجا میشه، یعنی از سهامای تکنولوژی داره جابجا میشه. اینها همگی رشد خیلی خوبی کردن و داره به سمت داو جونز میاد، یعنی پول داره توی شاخص داو جونز میاد. امروز راسل 2000 نزدیک تارگت یک ماه هم رسید، یعنی خیلی نزدیک تارگت یک ماه رسید ولی در نهایت نتونست تارگت یک ماه رو بزنه. فعلا ترند سودی بالای مووینگ 20 بسته شده. این منطقه 2281 تا 2283 منطقه خیلی مهمیه به خاطر اینکه فشار فروش خیلی زیاد بوده و شاخص راسل رو به پایین زده، ولی در نهایت شاخص راسل امروز بالا رفت. اون چیزی که مشخص هستش این هستش که فعلا راسل کار داره توی این منطقه و باید مقداری در حقیقت کانسالیدیت بکنه تا بتونه بالاتر بره. فردا جمعه است، آخرین جمعه ماه و تقریبا جمعه ها مثبت بوده بازار، غیر از دوتا آپشن اکسپایری که داشتیم که جمعه منفی بود، جمعه بود و منفی بود، ولی در کل جمعه مثبت بوده و آخر هفته این هستش که خیلی دوست ندارن شاخص و کلن کندل ماهانه هم بد بشه. اما ارنینگ آمازون خیلی تأثیر زیادی گذاشت. حالا باید ببینیم ارنینگ های بقیه که فردا منتشر میشه به چه صورت هست، شاید بتونه تأثیر مثبت توی شاخص داشته باشه. شاخص بعدی نزدک هستش که امروز نزدک اون هم یک بولیش کانسالیدیشن داره نزدک و در حقیقت یک تست کندل زده روی مووینگ 20. نزدک در افتر آورز خیلی منفی، یعنی الان 15046 واحد نشون میده ولی افتر آورز به 14800 هم رسید. من یک محدوده براش منتظرم که واقعا نزدک وارد بشه و اونجا پوزیشن لانگ کنم به خاطر اینکه خیلی جای خوبیه و این پول بک ها میتونه فرصت خیلی خوبی بده فعلا برای پوزیشن لانگ. اما ما همینجوری لانگ نمیمونیم و احتمالا از حدود 7-8 تا 10 آگست دیگه وارد آنگارد میشیم به خاطر اینکه احتمالا آگست ماه والتایلی خواهد بود و بعدش که وارد سپتامبر میشیم که دیگه کلا باید مراقب باشیم. اپل امروز 66 سنت در داخل نزدک مثبت بود، 46% درصد. آمازون این مال قبل از ارنینگ هستش که 3699 ولی بعد از ارنینگ همونجوری که عرض کردم تا 3000 یعنی تا اینجا هم اومد پایین آمازون، تا اینجا اومد پایین و اجازه بدین چک بکنم آمازون چقدر بسته شده. خب همونجور که میبینید آمازون در حقیقت 3331 بسته شده و کراش کرده و نتونسته بالا بیاد، برای همین فشار زیادی روی شاخص نزدک میاره فردا احتمالاً و معمولاً اینجوری هستش که ارنینگ که اعلام میشه اول کراش میکنه ولی بعد به بالا برمیگرده. اما امروز 3600 ببینید پریویس کلوز 3630 بوده ولی افتر کلوز 3331 واحد بسته شده و این خودش میتونه فشار خیلی زیادی رو روی
شاخص نزدک بیاره. به هر حال باید ببینیم که فردا چه جوری پیش میره. فیسبوک امروز در حقیقت 4% افت کرد، 358 دلار بسته شد. فیسبوک تازه هم ارنینگش خوب بود، هم ارزم به خدمت رونیوش خوب بود، اما در این حال قبل از این که اعلام بشه ببینید پرایس رالی کرده و این از 330 دلار تا 380 دلار رفته، این 50 دلار حدوداً رشد داشته قبل از این که اعلام بشه و معمولاً خیلی مواقع این اتفاق میفته و قیمت قبل از اینکه ارنینگ اعلام بشه شروع میکنه بالا رفتن. گوگل برای مثال یه نمونهش بود که گوگل یک ارنینگ فوق‌العاده داشت، اما قبلش نگاه بکنید گوگل اصلا از هفته گذشته، یعنی از هفته گذشته بله شروع کرده بود حرکت صعودیش انجام دادن و وقتی که ارنینگ اعلام شد الان شروع کرده پول بک کردن و 6 دلار 33 سنت افت داشت. امروز نتفلیکس جالب بود که نتفلیکس در حقیقت 1 دلار و چارت نتفلیکس رو باز بکنیم، 1 دلار و 8 سنت نتفلیکس تقریبا رشد داشت، اما هنوز همچنان نتفلیکس روی طرف ضعف قرار داره و این خودش نشون میده که نتفلیکس هنوز چارت زیاد قوی نیست. به نظر من یک بر فلگ رو زده و این آماده است که یک سپایک داون بکنه به سمت پایین و این میتونه یک فشار دیگه روی نزدک بیاره. مایکروسافت که تریلیون دلار کمپانی هستش به همراه آمازون که تریلیون دلار کمپانی هستش و اینا همه میتونن وزن زیادی رو روی شاخص نزدک و S&P بیارن. مایکروسافت امروز 28 سنت رشد داشت، زیاد بیگ دیل نیست. تسلا امروز حرکت خیلی خوبی داشت، حدود 5% رشد کرد. چارت تسلا داره قوی میشه برای یک حرکت صعودی به سمت 744 دلار. من امروز خواستم بارها آپشنش خریداری بکنم ولی انقدر آپشنش گرون بود که اصلا نمیشد، واقعا من توی آپشن انقدر ریسک نمی کنم. و SMH سمی کانداکتور امروز حرکت خیلی خوبی داشتن. اگر خاطرتون باشه 2 روز گذشته 3 روز گذشته من عرض کردم که SMH و کلا سمی کانداکتور حرکت خوبی دارن. تا وقتی که سمی کانداکتور اوکی هستن شاخص اوکی هست و ممکنه پول میگم به سمت یک سری سهامای دیگه بره. این که حالا آمازون ارنینگش بد بوده زیاد نمیتونه دلیل باشه که مارکت بریش بشه. هرچند امروز IPO رابین هود رو هم داشتیم و یکی از مهمترین IPO بودش که توی بازار اومد. مدت ها بودش که صحبت این بودش که IPOش بیاد با نماد هود HOOD و اصلا من خودم به شخصه وارد چنین فعلا ترید هایی نمیشن. IPO همیشه که میان گرون هستن و بهترین زمان خرید معمولا بعد از این هستش که افتشون رو کامل بکنن، بعد اون وقت میشه واردشون شد. ساکس فیلادلفیا سمی کاندکتر ایندکس هم همینجور امروز 9 دلار 6 سنت رشد داشت. در داخل SMH یا سمی ها امروز TSM امروز 1 دلار و 8 سنت تونست رشد بکنه، هنوز فعلا لگ داره نسبت به بقیه سمی ها. انویدیا امروز تونست 2 دلار و 64 سنت انویدیا امروز افت داشت 2 دلار و 64 سنت هرچند افتر آورز کمی بهتر بود. AMD امروز مانستر موف کرد 102 دلار و تا 106 دلار هم رفت. در حقیقت AMD یه جوری بازار رو سورپرایز کرد و این کاپن هندلی که زده و حرکت به سمت بالا AMD باعث شد که خیلی حرکت خوبی داشته باشه. AMD ارنینگش در حقیقت 2 روز پیش بوده که 16% و جالبه در روز ارنینگ نگاه کنید افت میکنه و بعدش 2 روز بعد اینجوری میره بالا. این خودش نشون میده که مارکت خیلی جالبه که واقعا شما این ارنینگ ها رو باید خیلی حواستون باشه. حتی ارنینگ خوبه AMD در روزی منتشر شد خود سهام ببینید چجوری افت کرد و 2 روز بعدش دوباره بالا رفت. برای همین حالا سهامایی مثل فیسبوک، آمازون اینها چون اینا قیمتاشون از قبل مشخص شده بوده زیاد نمیشه نسبت به اونها پوزیشن گیری کرد. ASML امروز رشد داشت، 5 دلار 85 سنت رشد کرد. AMAT 29 سنت رشد داشت. AMAT هم جزء سهامایی هستش که میتونه خیلی حرکت خوبی رو انجام بده. AMAT 137 دلار و حالا شاید فردا ما وارد پوزیشن آپشنش بشیم، باید ببینیم بستگی داره بازار چجوری هستش، ایمت رو توی رادار داشته باشین. مایکرون امروز حرکت جالبی کرد. مایکرون به نظر میرسه که چارتش داره برمیگرده و آروم آروم داره زنده میشه. 1 دلار 53 سنت رشد داشت. کوالکام یک حرکت مانستر موو انجام داد و 150 دلار رو دید. کوالکام رو نگاه بکنید همونجوری که بار هم عرض کردم این یک کانسالیدیشن خیلی خوب و در نهایت یک بریک اوت به سمت بالا داشت. اینتل 1 دلار و 63 سنت معذرت میخوام رشد داشت 1.19%. کیلک امروز حرکت خوبی داشت 3 دلار و 86 سنت. کلو آی جی وی ها امروز 7 سنت رشد داشتن. کلاود کامپیوتینگ ETF و آی جی وی معذرت میخوام 46 سنت
رشد داشت این کلو بود که 7 سنت رشد داشت، آی جی وی امروز 46 سنت رشد داشت و بد نبود. در داخل کلاود کامپیوتینگ سافتور کوپر سافتور امروز بد نبود، 3 دلار و 26 سنت رشد داشت. شاپیفای پایین اومد در ادامه ریزش دو سه روز گذشته و 13 دلار دیگه از دست داد. زوم امروز حرکت خیلی خوبی انجام داد و زوم رو هم من تو می‌خواستم آپشنش رو بخرم و انقدر گرون بود که اصلاً صرف نداشت که بخریم. توایلیو امروز 1 دلار 80 سنت پایین اومد. توایلیو بد نیست، هایر لو هایر لو و این هایر لو و این پاپ میتونه برای توایلیو برای روزهای آتی باشه. لم ریسرچ 15 دلار ارزش خوش از دست داد، 2% رو افت داشت. ترید دسک امروز همینجور 1 دلار 46 سنت افت کرد. روکو امروز پایین اومد و فیل کردین در حقیقت حرکت سعودی چند وقت خودش رو، 18 دلار 75 سنت پایین اومد. اوراکل این به نظر من میخواد که بیاد به سمت مجددا 81 دلار، برای همین اوراکل رو اصلا من فعلا مارکت لیدر از امروز 45 سنت رشد داشت ولی اصلا پترنش پترن جالبی نیست. طلا امروز یک حرکت خیلی خوب رو انجام داد و حرکت طلا به نظر من داره آروم آروم پخته میشه برای یک حرکت سودی به سمت 1858 تا 1870. یعنی این منطقه برای طلا منطقه خیلی مهمی بودش که شکست به بالا و الان در حقیقت داره این تست میکنه این دابل تاپ اینجا رو و اگر اینجا رو شروع بکنه به کانسالیدیت کنه، یعنی فردا پس فردا اگر فردا خودشون نگه داره و کندل هفتگی رو حداقل بالای 18-20 دلار، 18-28 ایدئال هست، الان 18-29 داره ترید میشه، 18-28 دلار اگر بتونه طلا خودش رو نگه داره و شروع کنه منطقه کانسالیدیت کردن زیر مووینگ 50 نشون میده که میخواد حرکت سعودی بعدی خودش رو به سمت حمله به سطح 18-50 تا 18-55 پیش بره. نقره هم امروز حرکت خیلی خوبی داشت و وقتی من میبینم این پرشس متالز و کلا معادن، حالا به معادن میرسیم اونجا هم توضیح میدم، اینها وقتی که حرکت سعودی رو با هم شروع میکنن در حقیقت نشون میده که پول توی اینها اومده. نقره امروز 25 دلار و 55 سنت بسته شد و الان 25 دلار رو مزد بخوام نقره امروز از ذره پوینت 25 دلار و 40 سنت بسته شد، الان 25 دلار و 55 سنت داره معامله میشه. فیوچرز GDX معادن طلا لارج کپ ها امروز یک پاپ خیلی خوب داشتن، 2.57% 88 سنت بالا رفتن، حرکتشون خیلی خوب بود. GDX هنوز کار داره، یعنی باید بالای این باید وارد این گپ بشه و 35.58 رو باید به بالا بزنه، در صورتی که وارد این گپ بشه میتونه حتی تا 36 دلار و 70 سنت هم پیش بره. GDXJ اون هم همینجور، GDXJ هنوز خیلی فاصله داره تا این گپ بالایی، یعنی 49 دلار و 46 دلار هستش. اگر اینها بتونن حرکت سعودیشون رو انجام بدن واقعا وارد یک حرکت سعودی پارابولیک میشن معادن طلا و اینها میتونن اصلا به شدت بازار رو آوت پرفورم بکنن. SLV ETF نقره امروز 55 سنت رشد داشت در کنار رشد نقره. خب XLF بریم به سراغ فاینانشال ها، حرکت سعودی شروع شده، یعنی ببینید پاپ بولیش کانسالیدیشن و امروز پاپ اولی رو زد و میتونه در ادامه به سمت به نظر من تا محدوده 37 دلار 57 سنت، یعنی 1 دلار دیگه هم پیش بره. XLF KBE لارج کپ بانک ETF هم همینجور امروز دقیقاً به همین محدوده 50 دلار که قبلا در حقیقت سپورت بوده و الان شده رزیستنس برخورد کرد، خیلی نزدیکش رفت و عقب گرفت. به نظر میرسه که این بانک ها شروع کردن این حرکت خوب رو به خاطر اینکه فعلا اینترست ریت پایینه و اینها میتونن سود خیلی خوبی رو ببرن. KRE 40 سنت رشد داشت و این 40 سنت 64% بهش اضافه کرد، بالای مووینگ 20 بسته شد و کیاری به نظر من حرکت سعودی خودش رو زمانی آغاز میکنه که حدود 65 دلار 21 سنت به بالا، در گام اول 64 دلار 50 و در گام دوم 65 دلار 21 سنت رو به بالا بشکنه، در صورتی که بشکنه کیاری میتونه حرکت سعودی خودش رو شروع بکنه به سمت 70 دلار. گلدمن ساکس امروز 3 دلار و 32 سنت رشد داشت، بد نبود چارتش. جی پی مورگان هم همینجور، همگی امروز کلن حرکت سعودی داشتن، 1 دلار و 30 سنت. ویلز فارگو 99 سنت رشد داشت، حرکتش خوب بود. ویلز فارگو بانک آف امریکا 55 سنت، مورگان استنلی 21 سنت و دویچه بانک امروز یک پاپ اساسی زد، 2.87% دویچه بانک. و ایاتون باشه ما توی منطقه 12 دلار خریدیم و الان یه چیز نزدیک حدود 7% توی سود هستیم و فعلا این دویچه بانک جز بانکایی هستش که من نگهش میدارم به خاطر اینکه این قابلیت رشد خیلی بالایی رو داره. در داخل بانکای کانادایی رویال بانک امروز 1 دلار
یک سنت بالا رفت. تی دی امروز 45 سنت روش داشت، برخورد کرد به مووینگ 20 و فعلا عقب گرفت. بی ام او امروز 63 سنت روش داشت و بد نبود. کردیت کمپانی امروز بد نبودن، ویزا برای مثال 98 سنت روش داشت، مسترکارت امروز 5 دلار و 37 سنت اوایل ساعت خیلی بهتر بود، ولی خب در آخر بازار که شروع کرد به عقب نشینی اینها هم آروم آروم شروع کردن فروختن، در نهایت 5 دلار و 37 سنت روش داشت و امریکن اکسپرس 1 دلار و 93 سنت روش داشتن. همگی امروز مثبت بودن و داو جونز ترانسپورت امروز روش داشت، 113 واحد روش کرد داو جونز ترانسپورت. به نظرم پول داره میاد به سمت سهام های داو جونز کلن و آی وای تی ETF ترانسپورتیشن، دیگر ETF ترانسپورتیشن امروز 1 دلار و 23 سنت روش داشت. در داخل سهام های ترانسپورت اتفاق جالبی که افتاد این بودش که سهام های ایرلاین امروز منفی بودن، ریلیا بهتر بودن، اما یو پی اس که در ادامه 3 روز گذشته منفی بوده امروز باز هم منفی شد، 23 سنت رو افت داشت و اصلا چارت جالبی نداره. یو پی اس میتونه حتی تا منطقه‌ای که مشخص کردم اگر 190 رو به پایین بشکنه وارد گپ بشه تا 179 یعنی 180 دلار میتونه بیاد. فدکس امروز 9 سنت تن رشد داشت. فدکس در داخل گپ هستش، فعلا داره بازی میکنه و اصلا پترن خوبی نداره. کانزاس سیتی ساوترن بد نبود، یک مقدار بالا رفت، 2 دلار و 97 سنت. نورث فور ساوترن کورپوریشن امروز افت داشت، 88 سنت. سی اس اکس امروز بالا اومد و 18 سنت تونست گین بگیره. یونیون پاسیفیک 76 سنت تونست گین بگیره. و ایرلاین ها امروز منفی بودن، جتس برای مثلا 6 سنت منفی شد، یونایتد ایرلاین 65 سنت پایین اومد، دلتا امروز 7 سنت افت داشت و جت بلو امروز 16 سنت. کلن ایرلاین ها به نظرم هنوز کار دارن این منطقه رو، این گرین بار رو نباید از دست بدن ایرلاین ها. حالا توی چارت های مختلف برای مثلا دلتا این گرین بار یا جت بلو این یکی گرین بار و کلن اون پاپی کردن رو نباید از دست بدن. این LUV مثلا ساوت وست امروز 21 سنت افت داشت و همگی امروز آلاسکا 81 سنت. همگی امروز افت زیادی رو تجربه نکردن اما توی منطقه قرمز بودن. امریکن ایرلاین 46 سنت و تنها ایر کانادا بودش که توی ایرلاین های کانادایی بد نبود و 26 سنت تونست رشد داشته باشه. ایر کانادا فعلا خوش و خوب نگه داشته و احتمال حرکت بعدیش به سمت 26 دلار 50 هستش. خب بریم سراغ شاخص ویکس. ویکس امروز مجدداً مووینگ 20 و 50 رو شروع کرد به تست کردن، حتی پایینش رفت و در نهایت بالای مووینگ 20 و 50 بسته شد. به نظرم ویکس میتونه افت بکنه، ویکس در حقیقت آماده این هستش که یک افت رو انجام بده به سمت 13 دلار، اما فردا باید ببینیم که بازار به چه ترتیبه. شاید ویکس فردا یک پاپ بزنه در ساعتی که بازار فیوچرز قرمز باشه، الان که قرمز هستش. حالا اگر فردا مجددا قرمز باشه برای همین میتونه ویکس پایین بره. VXX امروز 50 سنت افت داشت ETF ویکس. و خب بریم به سراغ انرژی. امروز نفت حرکت خیلی خوبی داشت، نفت تونست بالای این ترند لاین بریک آوت بکنه و الان داره بک تست میزنه. این بک تست میتونه حرکت سعودی نفت رو به سمت بالا داشته باشه. امروز نفت در حقیقت امروز 73 دلار و 59 سنت بسته شد و الان 73 دلار 4 سنت است. نفت شروع کرده به یک پول بک زدن و این پول بک میتونه آماده یک حرکت سودی باشه برای نفت به سمت 75 دلار و در نهایت 77 دلار که این های رو تست بکنه. در صورتی که اینجا رو کلین بکنه نفت میره برای 85 دلار. خیلی بعیده که فعلا نفت حرکت سودی 85 دلار رو شروع بکنه، بخاطر اینکه نفت به لحاظ سایکلی هم تاپ خودش رو زده. اما سهام‌های نفتی امروز خوب بودن، یعنی XLE که ETF سپایدر انرژی هستش در حقیقت 48 سنت روش داشت. XOP که Oil and Gas Exploration ETF هست 12 سنت افت داشت. OIH امروز 2 دلار و 51 سنت روش داشت. هالی فرانتیر 23 سنت افت داشت. هالی فرانتیر فیل کرد مووینگ 20 رو. بیکر هیوز همینجور نتونست مووینگ 20 رو ببنده. اکسان امروز 71 سنت روش داشت. شفران 1 دلار و 39 سنت شفران بد نیست، شارتش بهتر از اکسان هستش، اما فعلا میگم اینها همگی میکس هستن. آکسی امروز 12 سنت افتاش، زیاد بیگ دیل نیست. هالیبرتون که من به نظرم یکی از سهام خوب نفتیه فعلا تو این شرایط 16 سنت رشد داشت و والرو 34 سنت تونست گین بگیره، 0.51% تونست رشد بگیره. خب بسیار خب امروز ADI های چینی هم تونستن رشد
دیروز و پریروز خودشون رو کامل بکنن. دولت چین یک مقداری به بانکاش توصیه کرده که شروع کنن سهام چین رو خریدن، سهامای چینی رو، و همین کمک کرده فعلا بازار بالا بره. ما میبینیم که ببینیم که علی بابا فردا چه اتفاقی براش میفته. درس علی بابا هفته دیگه ارنینگ داره و به نظر من یکی از بهترین ارنینگ های بازار ارنینگ علی بابا خواهد بود و خیلی ها اون موقع شاید متوجه بشن که این قیمتی که علی بابا هستش فرق میکنه با اون قیمت واقعی که وجود داره، چون این قیمت واقعی علی بابا الان شاید 50% داره زیر قیمت ذاتی خودش معامله میشه. بریم چارت علی بابا رو هم باز کنیم. علت این که من توصیه میکنم، یعنی توصیه که نه راجع به این استاک صحبت میکنم، به خاطر اینکه سهام به لحاظ ارزندگی واقعا ارزنده است و الان بیشتر من نمیدونم چرا دولت چین داره این کارو میکنه، بیشتر بحث کنترل داخلی هستش. علی بابا به لحاظ مالی نظام در حقیقت علی بابا هستش که 197 دلار بسته شد امروز و کلن سهام خیلی خیلی ارزنده هست. هفته دیگه میگم ارنینگش هست و باید ببینیم که حالا چی میشه. فعلا علی بابا در محدوده بالای 180 دلار تونست خوب نشون بده. ارنینگش هم در حقیقت میشه هفته آینده سوم آگست که میشه در حقیقت فکر کنم دوشنبه بشه، سوم آگست و اون روز روزی یا سه شنبه میشه که اون موقع به نظر من خیلی از بازار متوجه میشن که این سهام چقدر ارزنده است. بسیار خب، امیدوارم روز و شب خوبی رو داشته باشید. فردا ریپورت هفتگی هست، تحلیل هفتگی بازار، و ما سعی میکنیم از ماه آگست سیستم معاملاتیمون رو فعال کردیم، خیلی وقت داریم روش کار میکنیم، الگوریتمامون نهایی شده، تستامون نهایی شده و خیلی از این سهام ها و فارکسی ها رو هم بر اون اساس گرفتیم و الان تو سود هستیم و حتی بعضیش تیپی شد. برای مثال پوزیشن آخر طلا بر همون اساس بود که فقط توی کانال پست شد، هیچ جای دیگه پست نشد و ما سعی میکنیم بیشتر سیگنال های بازار سهام رو توی کانال شیر بکنیم از این به بعد و بر اساس اون بتونیم شما رو هم منتفع بکنیم از این سیستم. امیدوارم روز و شب خوبی داشته باشین. خدا نگهدار.